این نادانان ناخرد، گمان مبرید که محبت اهل بیت از ایران و تاریخ آن ما را بیزار کنند. نه، کور خوانده اید. ما ایرانیم، دلداد اهل بیت و ریشه دار در خاک ایران. من سجاد ایران شاهی، فرزند غیور ایران کهن، زاده سرزمین امپراتوران که در هر سنگش حکایت از ایستادگی است. من نسب از دلیر مردان دارم. در رگهایم خون کورش بزرگ می جوشد، آنکه خارد آریایی را در جهان گستراند. خون کمبوجیه، شیر علی مردان، آتش اسدها و فریاد بی مریمها در جانم جاری است. من از خاکی برخاستم که در هر وجبش تاریخ خونین جنگجویان است. از سرزمینی که کوهها هنوز آواز می‌خوانند برای فرزندانی که در راه حقیقت ایستاده‌اند. در این سرزمین باستانی 3 نگهبان آسمانی، مهر، سروش و رشن، همواره بر حقیقت و عدالت نظارت دارند. چراغ‌های راه نورانی برای نسل‌های بعد. من از کسانی هستم که ایمان به قدرت حقیقت و عدالت دارند، از مردانی که همچنان در راه ایران می جنگند و از نسل آن 3 نگهبان آسمانی، مهر، سروش و رشن می باشم. من سجاد ایران شاهی، فرزند این سرزمین پر افتخار که در خونش هم تاریخ ایران است و هم محبت اهل بیت.